سلام، اگه گیمر هستین و ویدیوهای فان درست میکنین و میخواین توی ویدیوهاتون از میم ها استفاده کنین، به خصوص میم های ایرانی، این ویدیو برای شماست. نایس. سلام به همگی، من بیتا، اینجا داینامایت تیوی، به کانال من خوش اومدین. احتمالاً تا حالا متوجه شدین که میم چیه و چه کاربردی داره. خب میم چیه؟ میم اون ویدیوهای خنده دار و فانیه که وایرال میشه، یعنی خیلی معروف میشه. میان افراد مختلف، بلاگرها، یوتیوبرها ازش استفاده میکنن توی ویدیوهاشون. فقط هم مختص ویدیو نیست، یعنی از عکس هم میشه استفاده کرد. روی عکس‌ها متنای فان مینویسن. مثلا اکثر میما یه جای خاصی رو میطلبه توی ویدیو که بخوایم ازشون استفاده کنیم. و خب تو ویدیوهای یوتیوبرهای مختلف متفاوته. چرا قیمه رو میریزی تو ماستا؟ ولی یه چیزی توش مشخصه، اونم اینه که باید 2 تا شخصیت مجزا موقع ضبط و موقع استفاده از اون میم ها داشته باشین. یعنی چی؟ من میخوام ویدیو ضبط کنم، شروع میکنم به صحبت کردن در مورد موضوعی که خب به هر حال میخوام براش ویدیو درست کنم، مثل یه مجری، حالا چه ریاکت باشه چه هر چیز دیگه ای. این به کنار. دومین کسی که شما باید بشین در واقع ادیتور است. یعنی چی؟ جوری باید ادیت کنین که سوتیای خودتون رو بگیرین و خودتون رو مسخره کنین. خودتون در جایگاه ادیتور و خودتون در جایگاه اون کسی که در واقع مسخره میشه. میتونید از افکت‌های مختلف استفاده کنید واسه ادیت، میتونید کج و کوله کنید تصویر رو، افکت صدا بذارید روش. افکت‌های صدا خیلی مهمه. یا حالت دیگه که وجود داره، از میما استفاده کنید که باحال‌ترینش هم اینه. یا میتونید میما رو با افکت‌های صدا قاطی کنید و کلا میشه یه ویدیو خیلی فان. حالا من در ادامه یه سری میم‌هایی رو واسهتون گذاشتم، میتونید دانلود کنید و توی ویدیوهاتون ازش استفاده کنید. اکثر میمایی که توی یوتیوب الان دارن استفاده می‌کنن تکراریه. من سعی کردم میمایی رو واسهتون انتخاب کنم که خب متفاوت‌تر و هر کسی انتخاب نمی‌کنه. میم‌های جدیدی ان اکثرا و متفاوتن و خنده دارن. Why are you gay? Azim, you are gay. Don't say this to me. Wallahi you are gay. Wallahi you are gay. گلوه عالم دست خودم نیست، اسم چیه یادم نیست، هیچ کسی جلو دارم نیست. دست ندن به برگه من. آقای عزیز، آقای عزیز دست ندن به برگه من. یا اول فای بر طبل شادانه بکن، پیروز و مردانه بکن، برخیز و پرچم را ببر، بر سردر خانه بکن، بر طبل شادانه بکن. What the hell is you got? Larry! Larry, you can't just... Oh, Larry! Oh, are you alright? How did... Larry! Oh, sir, I'm arrested. Oh! Neighborhood Spider-Man. مسی بلبل بودم لال شدم و لال خانم لایلا، منو گل زدی و کشیده تو دنبال خانم لایلا سر پونه. بیا با پشمان بازی کن. بیا بیا با پشمان بازی کن دیگه. پشم بازی اسباب بازی میخواد، کارا چی آخه؟ اگه پشم بابا جون یه دقیقه زر نزن ببین من چی میگم. خب خیلی غلط کردی. بله؟ بله و بلا. You serious? Let me put it in a language you can understand. Why are you running? Why are you running? Oh, hi. Wait a minute. Who are you? Recurring segment on our show called Explain That Gram, where we do a deep dive on our guest Instagram, pull interesting Pick the wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill! This is how I enter my house. What's up, fuckers? Spicy meat. Yeah, boy. Oh my God! Wow! Nani?
何？お前はもう死んでいる。That's a lot of damage. How about a little more? Got him! Got him! Psych! That's the wrong number! No! God, please, no! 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 ای خدا زیرا خود چیکار کنم چرا اینجوری شد محتادا نمیگیرن اینا همه دارن اینا ندارن اتفاق اومدم یه سیگار باغ زدم کشیدم میخوام برم نوکرتم یا علی 2,000 years later, 6.5 hours later. I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. Yeah, boy! FBI, open up! Larry, you can't just... Oh, Larry! Oh, are you alright? How did... Larry! Why are you crying? Surprise, motherfucker. Get this shit off me! Ah! Ah! Get this beta shit off me! Go suck a dick, suck a dick, suck a motherfucking dick! Suck a dick, suck a huge or small dick! I am the one, the way your son don't need a gun to get me. Stop it. Get some help. Oh, God! Oh, God!
No! No! Got it! Got it! Oh my god! خب اینم از میمای امروز. احتمالاً بازم ویدیوهای مربوط به میما بذارم براتون، چند تا میم جالب و جذاب جمع میکنم بیارم اینجا شما دانلودش میکنید. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. حتما نظراتتون رو توی کامنت ها با هشتگ داینامایت تیوی از من بپرسین و من پاسخ میدم. یادتون نره لایک کنید، سابسکرایب کنید. خیلی ممنون.